خب میدونی برای ادامه به همه کتابا میرسیم. من خیلی دوست دارم که در واقع بریم سراغ چند تا کتاب ژول ورن داشتم. ژول ورن اونا رو بیار. اینا هم جلو چشه؟ آره. خب چند تا دارم میدونم ژول ورن؟ ژول ورن نه این که ژول ورن نیست، این کتاب قدیمیه. این سه تاست فکر میکنم. من کتاب ژول ورن خیلی بیشتر داشتم ولی فکر میکنم شاید داریم به اینو شاید. آره توی یه دوره خیلی کتاب دادیم. آره شما که دارید این ویدیو رو نگاه میکنید از اقوام آشنایان این کتاب های ژول ورن دست شما هست یا نه؟ اگه هست بردارید بیارید. الان من اینا رو دارم نگاه میکنم. یه دونه ستاره جنوبه، یه دونه 20,000 فرسنگ زیر دریا، یه دونه میشه آستروگوف خریده باشم. یه چه سالی چاپ شده؟ مشخصات چاپش بله نوبت چاپش 9/1370. این 1369 20,000 فرسنگ زیر دریا 69 همش مال 69-70. من 7-8 سالم بوده. تو خوندی کتاب ژول ورن؟ زیاد من به این مدل کتاب علاقه‌ای نداشتم، اما فکر میکنم دوران ابتدایی توی کتابخونه مدرسه همیشه بود از این دست کتابا. اولا اینکه ژول ورن بین سالهای اینجا نوشتم یادم نره 1206 تا 1284 شمسی زندگی میکرده. 1206 که ژول ورن به دنیا اومده سال سلطنت فتحعلی شاه قاجار بوده. بعد بعد سال 1284 هم که فوت کرد ژول ورن، چون انقلاب مشروطه ایران بین توی سالهای 1284 تا 1285 اتفاق افتاد. توی همون سالی بوده که در واقع ژول ورن توی اون سالی فوت کرده که انقلاب مشروطه ایران در جریان بوده. از فتحعلی شاه قاجار تا انقلاب مشروطه ژول ورن داشته تو فرانسه چنین آثار شگفت‌انگیزی رو درست می‌کرده. بعد جالبش این بود، اینی که داشتم می‌خوندم و گفتم یادداشت در اشتراک بذارم، میگه تا سال 1340 شمسی ما، یعنی که فکرشو بکن 1284 ژول ورن فوت کرده. تا سال 1340 آثار ژول ورن بین کودکان و نوجوانان طرفدار داشته. فقط همونا میخوندنش، بچه ها میخوندن. ولی دیگه از سال 1340 خورشیدی به خاطر کارهایی که محققا انجام دادن و اومدن آثار ژول ورن رو بررسی کردن و مقاله و نمیدونم اینجور حرفا، یه دفعه توجه بزرگتران جلب شده. گفتن ای بابا عجب کتابایی، عجب آدمی، عجب نویسنده‌ای. و الان دیگه ما میدونیم دیگه بعد از گذشته 10 سال کم کم شروع کردن این تصورات و تخیلات ژول ورن رو بهش جامعه عمل پوشوندن. انواع نمیدونم سفرهای هوایی و زیرزمینی و زیردریایی و اون گجت ها و چیزهایی که در واقع شخصیت ژول ورن ازش استفاده میکردن. آره خیلی جالبه. ببین من قرار نداشتیم این کار رو بکنم ولی اگر موافق باشی یک صفحه ای از 20,000 فرسنگ زیر دریای ژول ورن رو با ترجمه امین نصیری بخونم. بله. من نیز از این دعوتنامه تعجب کرده بودم. چگونه ناخدانمو که به شدت از ساکنان کره زمین نفرت داشت میخواست برای شکار به میان آنها برود. پیش خود فکر کردم شاید جزیره غیر مسکونی است که اثری از آدم در آن به چشم نمیخورد.
بنابراین به سراغ نقشه رفتم. پس از مدتی جستجو عاقبت محل آن را پیدا کردم. بله، حدسم درست بود، چون کرسپو جزیره غیر مسکونی بود که درست وسط اقیانوس آرام قرار داشت. وقتی جریان را به دوستانم اطلاع دادم، ندلند با دلخوری گفت میدونستم که ناخدا زرنگ‌تر از اونی که فکر میکردم. شکار اون هم تو جزیره غیر مسکونی، من که اصلا حوصله‌شو ندارم. ببین اینطوری دارم میخونم چون جالبه کمتر نقطه یا ویرگول داره، یعنی از نشانه های نگارشی استفاده نکرده مترجم و کسی که ویراستاری کرده، صرفا کلمات رو کنار هم قرار دادن بدون اینکه مشخص بکنن و از دیده یک ویراستار امروزی خیلی چیز وحشتناکیه، اصلا خوندنش خیلی سخته. عجیب اینه که من الان نمیتونم اینو بخونم، چجوری مثلا 30 سال پیش میخوندم. واقعا سخت بوده. این چه اوضاعیه؟ از کتاب میشل استراگوف میخونم. خدایا، مادرم و نادیا را به تو سپردم. خودت آنها را از گزند بلایا دور نگه دار. سپس به فکر مأموریت و وظیفه‌ای که در پیش داشت افتاد و به خود نهیب زد که نباید در اندیشه مادر و نادیا باشد. سرانجام به همراه مرد روستایی به شهر رسیدند. خیابان‌های شهر پر از سربازان تاتار بود که با ترتیب خاصی حرکت می‌کردند و آماده سرکوب هر نوع حرکت‌های احتمالی بودند. در میدان وسیعی چادرهای بسیاری برپا کرده بودند و اسب‌های غارتی را در آنجا گرد آورده بودند. چنین به نظر می‌رسید که این شهر را ستاد عملیات جنگی خود قرار دادند. میشل استراگوف که خود اهل این شهر بود، با نقاط مختلف آن آشنایی داشت و سعی می‌کرد که از ظاهر شدن در خیابان‌های پرجمعیت خودداری کند. زیرا از آن می‌ترسید که مادرش به طور ناگهانی او را ببیند رو چقدر عجیب نوشته، ببیند و از دور صدایش بزند و توجه جاسوسان تاتار به سوی وی جلب شود و در دل خود می‌گفت کاش مادرم شهر را ترک کرده به سیبری رفته باشد. مرد روستایی به یکی از فروشندگان اسب که با او آشنایی قدیمی داشت مراجعه کرد و با پیشنهاد مبلغ گزاف توانست یک کالسکه و اسب‌هایی را خریداری کند. پیدا کردن این وسیله حرکت میشل را میتوانست از این جهنم خارج نماید. داشتی میخوندی یاد یک نکته جالب دیگه افتادم. ما در مورد منوچهر احترامی صحبت کردیم. درست. اینکه آقای احترامی چه پیشینه‌ای داشته. منوچهر احترامی تو رشته حقوق تحصیل کرده، ولی بعدش در واقع رفته سراغ نویسندگی و اینا و گویا تو مرکز ملی آمار هم مشغول کار شده، یعنی توی حوزه تحصیلیش کار نکرده، حقوق بوده. الان یادم افتاد که خونده بودم ژول ورن تحصیلات حقوق داشته، به اصرار پدرش رفته تحصیلات حقوق کرده ولی خودش به نویسندگی علاقه داشته، بعدا رها کرده. یعنی انگار یک چیزاییه که بین نویسنده ها انگار مشترک بودیم. بین مهدی آذریزدی و منوچهر احترامی ازدواج نکردن و بچه دار نشدن مشترک بود. بین ژول ورن و منوچهر احترامی هر دوشون حقوق خوندن. اینا فکر کنم خیلی جالبه. بعد یک چیزی که در واقع خیلی برام جذابه، این جلد کتابه، جلد گالینگوره، جلد سخته. حالا الان هم مسلما از این جلد هست کتابا، حتی بعضی کتابا رو خب با هر دو جلد گالینگور و مقوایی میزنن که قیمتاشون در واقع اختلاف داره، هر کسی هرچی بخواد.
ولی خب به این نکته داشتم توجه میکردم که در واقع توی اون سالها، اون حدود 30 سال پیش که این کتاب ها 30 و چند سال پیش که این کتاب ها رو چاپ کردن، همش کتاب کودکان بوده ولی با جلد سخت و خیلی شکیل برای اون موقع چاپ شده. این نبودی که بگن خب مثلا کتاب کودکان و جوانه، جلد مقوایی بزنیم و بی اهمیت بدیم به. خیلی در واقع ظاهر جذابی داشته کتابا. چیز دیگه ای که بوده، نقاشی روی جلدش. نقاشی روی جلدشون خیلی جذابه بجنن. این 20,000 فرسنگ زیر دریا رو ببین، خیلی نقاشی روی جلد جذابی داره. من یادم میاد که من ساعت‌ها شاید میرفتم رو بحر این نقاشی روی جلد این که خیلی برام جالب بود. نقاشی روی جلدش این دوتا کتابی دستمنه آقای صادق صندوقی. بله این هم صندوقی. آره آقای صندوقی این نقاشی ها رو کرده. این ترجمه آقای ایرج حیدری هست و نقاشی صندوقی. دوتا کتابی دست منه، ستاره جنوب ترجمه شکیباپوره و امین نصیری هم 20,000 فرسنگ زیر دریا. گفتی ترجمه، یاد این افتادم که خب 20,000 فرسنگ زیر دریا سالها پیش نوشته شده. بعد یکی از اولین ترجمه هایی که به فارسی شده اسم خیلی جالبی داره. این باز نوشتم اینجا جایی گذاشتم که بخونم. وایسه برگم رو پیدا کنم. خدا آره ببین، سال 1281 شمسی، یعنی حدود 120 سال پیش، بیش از 120 سال پیش، یوسف اعتصامی نویسنده و مترجم قدیمی مال همون دوران این کتاب رو ترجمه کرده. اسمش رو چی گذاشته؟ سفینه غواصیه یا سیاست تحت البحری. واو. سفینه غواصیه، شاید هم غواصه، یا سیاست تحت البحری. چقدر سنگین و ثقیل. چقدر سنگین. و بعد این نگاه 20,000 فرسنگ زیر دریا. چقدر در واقع آدم نگاه میکنه که مثلا من ندارم کتاب یوسف اعتصامی ها، نخوندم، ولی خیلی دوست دارم یه تبرقی بکنم ببینم متن کتاب چجوری نوشته. آره به زبانی که در واقع اون موقع ها توی اون دوره 120 سال پیش صحبت میکردن. سنگین حرف میزدن. ژول ورن میگن که بیشتر از 80 تا داستان بلند و کوتاه و مقاله و آثار مکتوب داشته دیگه. دمش گرم. همشون چاپ شده؟ نمیدونم، ولی چیزای خیلی مختلفیه. یعنی توش مقاله های خیلی جدی علمی داره تا داستان های کوتاه و بلندی که حالا به قول کنم جلوتر گفتم تا سالها فقط کودکان میخوندنشون. یعنی یه آدمی بوده که خب دیگه واقعا همه وقت و انرژی و دارایی ها و توانایی هاشو گذاشته برای این راه دیگه. و یه چیز دیگه هم بگم، تا جایی که باز من خوندم، البته مطمئن نیستم، ولی کتابای ژول ورن بعد از آگاتا کریستی بیشترین تعداد ترجمه توی دنیا به زبان‌های مختلف داشتن. یعنی اول آگاتا کریستیه، دوم ژول ورنه و سوم اگر باز اشتباه نکنم شکسپیره. فیلم ها، داستان ها ساخته شده. یکی از چیزایی که من خیلی بهش علاقه دارم کارتونه.
دور دنیا در 80 روزه که فیلاسفاک رو یک شیر تصویر کردن. خیلی کارتون قشنگی. من اون کارتون بارها دیدم. بازم از این کارتونایی که الانم ببینیم برای من جذابه. مال دهشتیاسیه. دهشتیا لذت میبره. هرچند که همیشه سانسور شده شد. خب دیگه از ژول ورن چی داریم؟ فکر کنم همین 3 تا کتابه. و اگر ژول ورن همین 3 تا کتابه و اگر آثار ژول ورن را در حیطه ادبیات کودک و نوجوان طبقه بندی بکنیم، فعلا دیگه از ادبیات کودک و نوجوان چی داریم؟ ادبیات کودک و نوجوان من چیزی یادم نمیاد داشته باشیم. کتاب فرار. نه کنار هم بود. کتاب فرار. ببین بابا لنگدراز چی؟ بابا لنگدراز رو میشه جز ادبیات کودک و نوجوان نظر گرفت؟ آره چون بابا لنگدراز رو من بابا لنگدراز من این نسخه انگلیسیش رو هم یافتم. نیفت. عاشقشم. تو هر دوش خوندی؟ من هر دوتاشو خوندم. هم نسخه انگلیسیش رو خوندم، هم نسخه ترجمه میمنت دانا. کی خوندی؟ الان چیزی یادت هست از اصلا زندگی کردم شباهت های این دوتا با هم مقایسه کردم. آره مقایسه کردم. به نظر مثلا یک جاهایی رو حیثیت میکردم تفاوت اونچنانی نداره که مثلا داستان رو از دست داده باشی. از نامه های جودی ابوت به بابا لنگدراز میخونم. بابا لنگدراز عزیز، وای نیویورک چقدر بزرگ است. ورسل در مقابل آن هیچ حساب می شود. شما واقعا در این شلوغی و سر و صدا زندگی می کنید؟ گمان می کنم 1 ماه طول دارد تا من از خیرگی و تأثیری که این 2 روزه در من گذاشته حالم به جا بیاید. نمیدانم چطور شروع کنم و عجایبی را که دیده‌ام برای شما بگویم. گرچه شما خودتان چون آنجا زندگی می کنید همه چیز را می دانید. چقدر خیابان‌ها زیبا و سرگرم کننده است و مردم و مغازه‌ها. من هرگز آنقدر چیزهای زیبا مثل آنچه در ویترین مغازه‌های نیویورک است ندیدم. آدم دلش می‌خواهد همه عمرش را وقف پوشیدن این لباس‌های قشنگ بکند. من و سالی و جولیا صبح شنبه رفتیم خرید. جولیا به مغازه بزرگی رفت که دیدنش نفس من را برد ناورده بود. دیوارها سفید و طلایی، زمین با قالی‌های آبی رنگ مفروش و پرده‌ها ابریشمی و صندلی‌ها به رنگ طلایی بودند. خانمی جذاب و فوق‌العاده زیبا که موهای طلایی داشت و لباس‌های سیاهی پوشیده بود با تبسمی ملیح به طرف ما آمد. من ابتدا فکر کردم که جولیا به دیدن آن خانم آمده و شروع کردم به دست دادن، ولی بعد معلوم شد که برای خرید کلاه رفته بودیم یا لااقل جولیا میخواست بخره. یه کتاب دیگه هم قبلش آوردی، کتاب فرار. این کتاب خیلی خودش یادمون رفت. آره این کتاب جز آثار تاریخی خانواده ما به حساب میاد. چون این کتابو نمیدونم از چه سالی توی خانواده بوده، دست به دست و نسل به نسل گشته همه خوندن. وایسا من ببینم سال کتاب‌های طلایی جزء مجموعه کتاب‌های طلایی وابسته به مؤسسه نشر امیرکبیر. اصالت چاپ تهران سال 1349. یعنی 5 سال پیش
این کتاب چاپ شده، نوشته نینا باودن، ترجمه پروین ابوالضیاء. کتاب خیلی قشنگیه. من این کتاب رو خب از سال 1349 که احتمالاً اومده تو خانواده ما، من که نبودم، بعد که سال 62 که من اومدم و بعدش هم که خوندن یاد گرفتم، بعد از اون دیگه شروع کردم فکر میکنم این کتاب رو مثلا در طی این سالها حداقل 3-4 بار خونده باشم، هر 10 سال یه بار خوندم و یادمه که هر بار هم تحت تاثیر قرار گرفتم و لذت بردم. ولی الان تو به من بگی یک مختصری یه خط از داستان این بگو، من واقعا هیچ یادم نیست. اصلا نمیدونم من خوندمش، منم یک بار خوندم. خوندی؟ من یادته؟ خوندم، اصلا هیچ یادم نمیاد.